از کی دقیقاً شکل و شمایل ساختمان‌ها از سبک‌های قدیمی گوتیک و باروک تبدیل شد به شکل و شمایل مدرنی که امروزه ما در شهرهامون می‌بینیم؟ این سوالیه که در این قسمت از گلنز چنل به اون جواب میدیم. در یکی از قسمت‌های پیشین گلنز چنل به اسم مدرسه باهاوس در مورد والتر گروپیوس صحبت کردیم و از زبان خودش شنیدیم که چگونه فکر تغییر در معماری به ذهنش خطور کرد و برای این تغییر مدرسه‌ای به اسم باهاوس رو تأسیس کرد. In meiner frühen Jugend, sagen wir 1900 herum, baute man überall in alten Stilen, in Gotik, Renaissance, Barock. Und erst ganz langsam veränderte sich das Bild, namentlich unterstützt durch die neuen technischen Möglichkeiten in Stahl und Beton. Der Deutsche Werkbund bemühte sich, diese neuen Gedanken zu verbreiten. دستاوردهای جدید صنعتی و معمارهای جوان و خوشفکری که ایده‌های تازه‌ای داشتن باعث شد که کم کم در جای جای اروپا شکل ساختمان‌ها تغییر بکنه و گروپیوس خودش از پیشگامان این تغییرات بود. او پس از تأسیس مدرسه باهاوس و انتقال اون به شهر دساو شروع به ساخت ساختمان‌هایی کرد که چهرهشون شباهتی به ساختمان‌های گذشته نداشتن و طبیعتاً خود مدرسه باهاوس اولین ساختمانی بود که به این شکل ساخته شد. اما اولین خانه‌های مسکونی که شکل و شمایل جدید و مدرنی داشتند خانه‌های اساتید بود که توسط والتر گروپیوس طراحی و ساخته شد. مایستر هویزا یا خانه‌های استادان در دساو یک سکونتگاه کوچک متشکل از 3 خانه نیمه مستقل و یک خانه مستقل است که به عنوان ساختمان‌های مسکونی برای استادان و مدیر مدرسه باهاوس استفاده می‌شده. خانه‌های استادان در سال 1925 در یک منطقه جنگلی پوشیده از درخت‌های کاج و در فاصله نه چندان دور از ساختمان باهاوس ساخته شد. والتر گروپیوس قصد داشت که 3 خانه نیمه مستقل و یک خانه مستقل رو بر اساس اصول معماری مدولار و با قطعات پیش ساخته صنعتی بسازه. او این خانه‌ها رو بر پایه‌های بتونی بنا کرد که سایر قطعات پیش ساخته در محل ساخت بر روی این پایه‌ها نصب می‌شد و طراحی اون به گونه‌ای بود که تنها یک کارگر لازم بود تا این قطعات رو در محل ساخت به همدیگه متصل بکنه و بدنه‌های مکعب شکل این خانه‌های جدید رو ایجاد بکنه. در خانه مستقل خود شخص گروپیوس و در 6 خانه نیمه مستقل که 2 به 2 به همدیگر متصل بودند سایر اساتید نظیر کاندینسکی و کلی و دیگر اساتید معروف زندگی می‌کردند. تجهیزات این خانه‌ها شامل کمدهای داخلی با صرفه‌جویی در فضا، سیستم گرمایشی، آب گرم، لوازم خانگی مدرن بود. امکاناتی که همگی اونها در کنار همدیگه برای یک خانه در اون زمان بسیار نوآورانه بود. امکاناتی که امروزه تصور یک خانه مدرن بدون اونها غیر ممکنه.
والتر گروپیوس و لازلو موهلیناگی خانه‌های خودشون رو با مبل‌های طراحی شده توسط مارسل بروئر تجهیز کردن و سایر اساتین اساسیه خودشون رو آوردن و همچنین در هنگام طراحی رنگ فضاهای داخلی هنرمندانی مثل پل کلی و واسیلی کاندینسکی ایده‌های خودشون رو توسعه دادن و پیاده کردن که ارتباط بسیار تنگاتنگی با سایر آثار این اساتید دارن. در سال 1932 زمانی که مدرسه باهاوس بسته شد، خانه‌های اساتید هم اجاره داده شد و با فشار حزب ناسیونال سوسیالیست از طریق بازسازی به شدت تغییر یافت و پس از بهار 1945 و بمباران‌های متفقین این خانه‌ها به شدت آسیب دید، به شکلی که خانه والتر گروپیوس به طور کامل ویران شد. با مشاهده این تصاویر میتوان دریافت که حجم تغییراتی که با تحریک ناسیونال سوسیالیست ها در معماری این خانه ها ایجاد شده بود و همچنین آسیب های ناشی از جنگ تا چه حد تصاویر این خانه ها را تغییر داده بود تا جایی که دیگر هیچ شباهتی به تصویر خانه های زیبا و آوانگارد در سالهای ابتدایی ساخت آنها نداشت. پس از پایان جنگ خانه‌های باقی مانده که همچنان قابل استفاده بودند مجدداً اجاره داده شدند و یک خانه جدید در سال 1956 بر روی باقی مانده‌های خانه والتر گروپیوس ساخته شد. خانه‌های باقی مانده پس از سال 1990 به طور گسترده بازسازی شدند و خانه والتر گروپیوس هم به طور کامل با توجه به نقشه‌ها و جزئیات بسیار دقیق باقی مانده از نو ساخته شد. شکل مکعبی این ساختمان‌ها، رنگ سفید دیوارها، پنجره‌های بزرگی که از کف تا سقف کشیده شدند، سقف مسطح، سطوح تکرنگ، تراس‌ها و بالکن‌های بزرگ و همچنین درهای فراوان همگی از ویژگی‌هایی هستند که این خانه‌های استادان را به یکی از پیشگامان عرصه معماری مدرن در زمینه خانه‌های مسکونی تبدیل کرده است. ویژگی‌هایی که اگرچه روزگاری از خانه‌ها و طراحی‌های نظیر خانه‌های گروپیوس و سایر معماران پیشگام نشأت گرفته، اما امروزه به قدری برای ما عادی است که به بخش جدای ناپذیر از تمامی ساختمان‌های مدرنی تبدیل شده که اطراف ما را گرفتند. و به همین دلیل است که میتوان والتر گروپیوس و ایده‌هایش را، مدرسه هنری باهاوس را که بنیان گذاشت و همچنین خانه اساتید را که طراحی کرد و ساخت به عنوان یکی از نقطه‌های عطف در تاریخ معماری در نظر گرفت. نقطه‌ای که در آن خانه‌های ما از شکل و شمایل قدیمی با سقف‌های شیروانی و طراحی‌هایی به سبک روکوکو و گوتیک تبدیل شد به خانه‌هایی مکعب شکل با فرم‌های مینیمالیستی، با سقف‌های مسطح و با رنگ‌های سفید. فرم و شکلی که امروزه ما در دور و برمون بیش از پیش مشاهده می‌کنیم. این بود داستان تغییر معماری خانه‌های ما از ظاهری قدیمی به ظاهری مدرن و امروزی توسط ایده‌های معماران بزرگی نظیر گروپیوس و همچنین جنبش‌های هنری نظیر باهاوس. ممنون که با ما همراه بودید و اگر این ویدیو مورد توجهتون قرار گرفت حتما به ما لطف بکنید و برای دیگران هم این ویدیو رو ارسال بکنید. تا قسمت بعدی، خدا نگهدار.